سلام، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز آموزش مانیپولو، یکی از خوشمزه ترین غذاهای اصیل و سنتی شهر زیبای دامغان رو داریم که مطمئنم با یک بار درست کردن عاشق این غذا میشی. بریم که با هم دیگه درستش کنیم. مواد لازم: گوشت خورشتی، لپه، رشته پلویی، کشمش پلویی، زرشک، پیاز، زعفران و ادویه هم شامل فلفل قرمز، نمک، زردچوبه و پودر گشنیزه. من داخل قابلمه کره ریختم و بعد از اینکه داغ شد پیاز رو برای این مرحله من رنده درشت کردم و به کره اضافه میکنم. هم میزنم و میذارم تا پیاز کاملا سرخ بشه. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این مانیپولوی خوشمزه رو درست کنیم. مطمئنم عاشقش میشید و میشه پایه ثابت غذاهاتون. و بعد از اینکه پیاز سرخ شد حالا ادویه ها رو بهش اضافه میکنیم. ببینید تو رسیپی اصلیش فقط نمک و فلفل و زردچوبه بود، ولی من بهش پودر گشنیزم اضافه کردم که خیلی طعمشو خوشمزه کرده بود و همچنین به جای فلفل سیاه از فلفل قرمز استفاده کردم. هم میزنم و میذارم تا ادویه ها تفت بخورن و عطر ادویه ها آزاد بشه و حالا گوشت رو بهش اضافه میکنم. واقعا دم دامغانی های عزیزمون گرم با این غذای اصیل و سنتی خوشمزه‌شون که طعمش واقعا بی‌نظیر بود. حالا من هم میزنم و میذارم تا گوشت کاملا سرخ بشه. اگر برای مهمونیاتون دنبال یک غذای خیلی خوشمزه و بی‌نظیری هستید، حتما این مانیپولو رو درست کنید که همه عاشقش میشن. و بعد از اینکه گوشت تفت خورد حالا من بهش آب جوش رو اضافه میکنم و میذارم تا گوشت کاملا بپزه. و لپه، ببینید من لپه رو از شب قبل خیس کردم و چندین مرتبه آبش رو عوض کردم و بعد از اون ریختم داخل قابلمه و مقداری آب بهش اضافه کردم و گذاشتم تا لپه کاملا بپزه. ببینید یه نکته خیلی مهم، نباید بذاری لپتون له بشه چون ظاهرش تو غذا قشنگ نمیشه. حالا من سر قابلمه رو میذارم تا دیگه لپه من کاملا بپزه و داخل قابلمه آب ریختم. بعد از اینکه آب به جوش اومد من برنج رو بهش اضافه کردم. بعد از اینکه برنج شروع کرد به غر زدن رشته پلویی رو ریختم داخلش و یه همه خیلی مختصری زدم و بعد از اون لپه رو بهش اضافه میکنم و دوباره یه همه خیلی مختصر دیگه میزنم و میذارم به مدت 2 تا 3 دقیقه با برنج بپزه. و یه نکته مهم دیگه که به هیچ عنوان نباید بذارید برنجتون له بشه. برنج که کمی زنده بود باید ما آب کشش کنیم که اینجا دیگه برنج من آماده شد و من برنجم رو آب کشی میکنم. و بعد از اون داخل قابلمه کره ریختم و تدیگ مد نظرتون رو میریزید و بعد از اون برنجا رو میریزیم داخل قابلمه و بهش زعفران اضافه میکنیم، میذاریم به مدت 1 ساعت برنجمون کاملا دم بکشه. و برای ریختن زعفران برای این غذا باید کاملا دست و دل باز باشید. من سر قابلمه رو میذارم تا برنجم کاملا دم بکشه و توی این فاصله دیگه گوشت منم کاملا پخت و من دیگه زیر حرارت رو خاموش میکنم. و داخل تابه من کره ریختم و بعد از اینکه داغ شد پیاز رو برای این مرحله من خلالی ریزش کردم و به کره اضافه کردم. هم میزنم و میذارم تا پیاز کاملا سرخ بشه. و بعد
از اینکه سرخ شد من بهش زردچوبه و پودر گشنیز رو اضافه کردم که البته ادویه برای این قسمت غذا دیگه کاملا اختیاریه. اگه دوست نداشتین میتونین اضافه نکنید. هم میزنم و میذارم تا ادویه ها کمی تفت بخورن و عطر ادویه ها آزاد بشه و بعد از اون من کشمش رو که از 1 ساعت قبل خیس کرده بودم و بعد از اون به پیاز اضافه میکنم. هم میزنم و میذارم تا کشمش یه تفت خیلی مختصری بخوره. حتما زیر حرارتتونم کم باشه. و حالا زرشک رو بهش اضافه میکنم و بعد از اینکه زرشک رو اضافه کردم هم میزنم تا یه تفت خیلی مختصرم زرشک بخوره و بعد از اون دیگه این مواد ما کاملا آماده است. اینجا من دیگه زیر حرارت رو خاموش میکنم و میریم سراغ برنجمون که بعد از 1 ساعت برنج ما دیگه کاملا دم کشید و آماده است. واقعا جای تک تک شما عزیزان خالی. اگر ویدیو مورد پسندتون بود و تا این لحظه کانال رو سابسکرایب نکردید خوشحال میشم سابسکرایب کنید و اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفا ویدیو رو لایک کنید. لایک شما باعث میشه که این ویدیو در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره و از این طریق هم از من حمایت میکنه. من بعد از اینکه برنج دم کشید مقداری کره داغ کردم و روی برنج ریختم و هم زدم و بعد از اون با کشمش و زرشک و گوشت دیگه تزیینش میکنم. اینم از مانیپولوی دامغانی خوشمزه ما. امیدوارم درست کنید در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. مرسی از همراهی همیشگیتون. تا درودی دیگر، بدرود.